درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 30 اپریل 2026 هست و آخرین روز ماه که کندل روزانه امروز بسته میشه. باید ببینیم که امروز بازار چطور حرکت میکنه و چطور بسته میشه و کندل ماهانه به چه حالتی هستش. حالا بررسی میکنیم توی چارت. اما دیشب اخبار نرخ بهره امریکا بود، FOMC فدرال رزرو که آقای پاول صحبت کرد و به عنوان آخرین بار به عنوان رئیس فدرال رزرو ایشون صحبت کرد و راجع به تورم، رشد اقتصادی و نرخ بیکاری صحبت کرد. اما یکی از مهمترین صحبت‌هایی که ایشون کرد بابت خودش بود که به عنوان آخرین جلسه فدرال رزرو که ایشون رئیس هست صحبت کرد و تاکید کرد که صندلیش رو توی فدرال رزرو رها نمی‌کنه تا موقعی که حالا اون رأی دادگاه بخواد بیاد و اینکه حق رأیش رو نگه می‌داره. در صورت دیروز نرخ بهره بدون تغییر موند و همون 3.75 بدون اینکه حالا یا بالا بره یا پایین و اینکه با تغییر آقای پاول هم و این شرایط اقتصادی و رشد انرژی دیگه اون حالتی که خیلی همه منتظر بودن که نرخ بهره کمتر و کمتر بشه دیگه پایدار نیست و خیلی ها هم الان رأی به این دارن که نرخ بهره رو باید افزایش هم بدن. در صورت ما به اخبار فقط در حدی که به کار خودمون بیاد توجه میکنیم، ولی خب این که حالا آقای پاول داره عوض میشه و اینا میتونه که تاثیرگذار باشه و توی بازار میتونه که عکس العمل‌هایی داشته باشه. در صورت ما بریم توی چارت ببینیم که امروز بازار به چه صورت حرکت کرده و کارمون رو انجام بدیم. ما دیروز 3 تا معامله گرفتیم که 2 تا معامله‌مون ضرر شد و 1 معامله سود شد. در صورت سر به سر دیروز کارمون رو تموم کردیم. ببینیم که امروز چی کار میتونیم بکنیم و چطوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم و معاملاتمون رو بگیریم. با من همراه باشید. بله، طبق معمول ما از چارت روزانه نگاه میکنیم و بسیار پرقدرت امروز صعود کرد. من صبح دیدم اینجوری نبود. حقیقت صبح من چارت رو نگاهی کردم بهش و همینطور در حال ریزش بود. تایم روزانه‌مون رو بررسی بکنیم. حالا بریم تایم‌های پایین ببینیم که چطور حرکت کرد. ولی به سقف و کف روز قبل عکس العمل نشون داده. حالا من مشخص میکنم سقف و کف روز قبل رو به این صورت. میبینید که با باز شدن بازار خیلی پرقدرت ریخته و تا این اوردر بلاک روزانه رسیده و صعود کرده خیلی پرقدرت و الان توی سقف خدمت شما عرض شود که نزدیک سقف دیروز هست. البته یه تاچ کرده و دوباره برگشته پایین. حالا فعلا داره بازی میکنه دیگه. باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. این حالت اون پرچمی که من مشخص کرده بودم خیلی شیک در موازات همین کف ها اومد و عکس العمل نشون داد. در هر صورت فعلا امروز اصلا بازار خیلی حرکت‌های نجومی رو میکنه و مشخص نمیکنه که چجوری میخواد حرکت بکنه. حالا در روزانه ما فعلا نزدیک سقف دیروز هستیم تا ببینیم که چجوری میخواد عکس العمل نشون بده، چه حرکت بزرگی کرده. بریم تایم 4 ساعتمون رو ببینیم. بله، چقدر کندل قدرتمندی زده. دقیقاً دیروز من اینا رو مشخص کرده بودم، این نقدینگی ها رو اومده به همونا عکس العمل نشون داده. خب من اون لگ مهمی که میخواستم یعنی قبلا مشخص کرده بودم تغییر میدم. الان لگ مهم من این لگ هست. این لگ مهممون هست که الان به سقفش عکس العمل نشون داده، نتونسته بزنه و این سقف مهمی هستش. ولی خب 50% اینجا میتونه که بسیار مهم باشه. بذارید من 50%ش هم مشخص بکنم. اینجا 50% این لگ میتونه که خیلی مهم باشه، یعنی احتمال داره که بخواد به این 50% برسه و بره، ولی اصلا مشخص نمیکنه دیگه. یعنی شما نمیتونید ارق داشته باشید به این که ببینید بازار اینجوری حرکت میکنه یا اونجوری حرکت. نه، باید فقط باش همراه شد.
اونم توی این وضعیت ما سعی میکنیم که باش همراه بشیم دیگه. من دیدید دیروز باش یه جورایی همراه شدم، یه سل گرفتم اومد بالا استاپمو زد، بای گرفتم اومد پایین استاپمو زد و دوباره زیر کفی که مشخص کرده بودم سل گرفتم که حالا خدا رو شکر سود شد. یه جورایی تو این وضعیت در هر صورت احتمالات دیگه، احتمالات نسبت به اون دیدگاهی که شما دارید اون احتمال بیشتر رو ما معامله میکنیم دیگه. خب الان توی این لگ هستیم، اینجا یه FVG داشت که FVG رو کامل رد کرد و این نوید اینو میده که احتمالاً و یه FVG خیلی قدرتمند درست کرده. البته هنوز FVG 4 ساعته چون این کندل بسته نشده هنوز معلوم نیست تا کجا میشه FVG، ولی احتمال صعودش خیلی بالاه، این احتمالاً بخواد حمله کنه بالا. و 4 ساعت همون فعلا توی همین لگ هستیم تا ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. بریم توی تایم 1 ساعته. خب این رنجی که من مشخص کردم رو دیروز شکوند و یه لگ اینجا مهم بود واسه ما زد که باز با این لگ شکسته شد. این لگ مهمه بود. الان خود همین یه تیکه لگ بسیار مهم، همونیه که عین 4 ساعته مشخص کردیم. من همینو مشخصش میکنم. خب این لگ 1 ساعته ما هست که اصلا این کندل خیلی کندل پرقدرتی هست که احتمال داره بخواد بیاد این ایمبالانسی که ایجاد کرده رو پر بکنه. ببینید الان این FVG که اینجا تشکیل داد و این ابتداش رو مصرف کرد، الان حد وسط FVG مونده و انتهاش و یه FVG هم این پایین داریم. این گرهی که اینجا هست خیلی مهم میتونه باشه. خب ما توی تایم 1 ساعته همین لگ رو داریم و همین نقاطی که هست فعلا چیز خاصی نداره، صعودی کاملا و هر چی که دیروز اومد پایین رو برگشت بالا امروز و یک حالت وی تشکیل داد، یه الگوی وی بزرگ تشکیل داد که حالا ادامه داستان رو بخواد حرکت بکنه. بریم تایم 15 دقیقه. بله توی تایم 15 دقیقه هم من سقف و کف‌های مهمم رو مشخص میکنم که سقف روز اینجا یه حالت گپی داره، اینجا FVG داره و میتونه که همین ایمبالانسی که اینجا ایجاد کرده رو به سرعت بیاد پایین تا اینجاها پر بکنه و از همینجا بره بالا. من این نقطه رو مشخص میکنم این ایمبالانسشو، چون حدود 50% همین لگ میشه، میتونه که مهم باشه. خب یه چیزی که خدمتتون عرض بکنم این که امروز قبل از اینکه بازار بورس امریکا باز بشه همچین حرکت بزرگی رو انجام داده، یعنی میتونه که تو بازار بورس حرکت خاصی نکنه چون حرکت روزانه‌شو خیلی پرقدرت انجام داده. اصولا همچین حرکتایی رو با باز شدن بازار بورس آمریکا انجام میده، ولی الان خیلی زودتر انجام داده و باید ببینیم که توی باز شدن بازار بورس امریکا چجوری حرکت میکنه. من میرم تایم 5 دقیقه خودمون، بازار حدوداً 10 دقیقه دیگه باز میشه. خب من این رو درست بکنم. خب این کف روز ما هست، چه حرکت بزرگی کرد. خب میبینید کلن بازار بورس، شاخصهای بورس سعودی هن بیشتر دیگه، اصلا کلن بیسشون سعودیه و بیشتر تمایل به صعود دارن و اینجام دیدید که با اینکه این نزول رو انجام داد خیلی سریع برگشت و خودش رسون به همون جایی که نزول بزرگ رو انجام داد و همون نقطه‌ای که برگشت توی رنج در واقع، یعنی این رنج روزانه‌ای که من درست کردم اینجا شیکون اومد نقدینگی‌ها رو برداشت دوباره برگشت داخل رنج و 50% همین رنج قبلی و اینکه نشون داد که این بازار نزولی هنوز نشده و میتونه که به صعودش ادامه بده. خب من نقاط مهم رو مشخص میکنم، این همون گپه، اینم مشخص میکنم چون میتونه که مهم باشه. سقف روزمون رو مشخص میکنیم، ما فعلا با این بالا کار داریم دیگه و این لگ مهمی هست، این لگ مهمی هست که من مشخصش میکنم و توی اینجا میتونم که با عکس العمل
بازار من وارد معاملات بشم. اینجا که یه FVG داریم، من اینا رو علامت نمیزنم چون دیگه حالا چشمی مشخصن دیگه. من نسبت به سقف و کفی که مشخص کردم وارد میشم، احتمال داره حمله بکنه تا حتی اینجا هم بیاد و بعد دوباره بره بالا. سناریوهای زیادی میتونه داشته باشه دیگه. خب من فعلا نقاط رو مشخص کردم، حدوداً 5-6 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من 2-3 دقیقه پاوز میکنم، با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیز. حدوداً 45 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من این نقطه رو مشخص کردم به خاطر اینکه دو تا کندل سقف مساوی تشکیل داد و این بالاش هم یه گپی هست، میتونه که نقدینگی داشته باشه. الان که داره حمله میکنه این کف رو بگیره، احتمال داره بیاد اینجا، از اینجا بخواد دوباره بریزه تا اینجاها رو نقدینگیشو بگیره. میتونه از همینجا بره بالا. بعد ببینیم که چطوری میخواد حرکت بکنه. 20 ثانیه دیگه بازار باز میشه و یه حرکتی شروع کرده از همین الان. خب ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. بازار باز شده ولی فعلا حرکتی نمیکنه، یا نوسان خیلی شدیدی داره یا بله نوسانش خیلی بالاه. اینقدر نوسان شدیده که البته همینجا هم گیر کرده ها. من چون این صعود خیلی بزرگ رو انجام داده، به حالا خیلی احتیاط میخوام بکنم برای نزولش رو نمیخوام بگیرم چون خیلی خطرناکه. با این قدرت که رفته میتونم با همین قدرت بیاد پایین، ولی تو اینجا چون نقدینگی هست هر لحظه ممکنه که بره بالا. هر لحظه احتمال صعود داره. میبینید با چه قدرتی. من یه معامله خرید میگیرم اینجا. اینجا این یه FVG بوده، امیدوارم که ردش بکنه. اینجا هم هستش، این نقطه هم نقطه حساسیه. چون که بوش میاد بله خواهد به استاپ ما رو بزنه و میریم برای تاچ شدن استاپ. دارم نخواد بیاد استاپ ما رو بزنه و دوباره بره بالا، اینجوری خیلی فشار میاد به آدم. پرقدرت این 30 ثانیه رو اگه بتونه که تحمل بکنه و یه کندل خوب ببنده خیلی عالی میشه. تیپی 1.5 رو رد بکنه من ریسفیری میتونم بکنم. این نقطه هم نقطه حساسی هست، باید دید که چجوری بهش حمله میکنه. « 30 ثانیه دیگه این کندل 5 دقیقه بسته میشه. ببینیم که به چه شکلی بسته میشه، خیلی مهمه. بله به حالت نزولی بسته شد، اما بدنه وسط دیگه. ما طبق پلنمون بعد از اینکه نقدینگی پایین برداشته شد بالای سقف، بالای این کف وارد معامله خرید شدیم دیگه. حالا بازار خودش میدونه دیگه، میتونه که ما رو استاپ بزنه، میتونه که سودمون رو به همون بده. ما صبر میکنیم، صبوری میکنیم تا ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. بیس کار، شکل کار سعودی هست و ما معامله اشتباهی وارد نشدیم. اگه بتونه این سقف رو رد بکنه پرقدرت، چون اینجام یه نقدینگی هستش که کارو سخت کرده دیگه، باید قدرت جمع کنه که یهو بکنه بره بالا. میتونه هم از همونجا اصلا هولش بده به سمت پایین. ما
صبر میکنیم، دست به معاملمون نمیزنیم تا ببینیم که خودش چه اتفاقی براش میافته. اصولا مدل حرکتش اینجوریه دیگه، قبل از اینکه جاهای مهم برسه یه ذره بازی میکنه، نقدینگی جمع میکنه، یهو پرقدرت میشکنه که یهو اینجاها رو کلا رد میکنه. یعنی اگر من احتمال میدم اگه اینجا سقفو بشکنه اصلا کلا میره تا تیپی 5 اینای من میرسه، ولی من ریسک نمیکنم و چون اینجا منطقه تصفیه حساب هست معامله‌مو میگیرم میام بیرون، سودم رو میگیرم میام بیرون و دنبال این نیستم که بخوام حالا حرکت بزرگی رو بگیرم، چون این تفکر باعث میشه که از پلن تخطی بکنی و ممکنه خیلی مواقع سودت رو از دست بدی. 2 دقیقه دیگه این کندل هم بسته میشه، ببینیم با همین کندل زورش میرسه بکنه بره بالا. فعلا سقف کندل قبل رو نتونسته بزنه. من تیپی 1.5 هم که رد بشه میتونم ریسک فری بکنم. بسیار پرقدرت و میریم برای تاچ شدن و یه مقدار دیگه یه همتی بکنه و معامله‌مون به سود رسیده. کندل خوبی بست و احتمال 99% میرسه و میریم برای تاچ شدن اگر که یه همت قوی بکنه. احتمال داره بخواد بیاد تا اینجاها و دوباره بخواد بره بالا. و بله بسیار پرقدرت معامله ما به سود نشست و اینجا نقطه تصفیه حساب هست، میتونه که بیاد پایین دوباره حالا بازی بکنه دیگه هر جور، چون حرکت اصلی رو انجام داده. ما خدا رو شکر معامله‌مون رو انجام دادیم و سودمون رو تونستیم بگیریم و امروز روزی بودش که ما تونستیم که معامله خوبی رو بگیریم. چالش داشت، خوب بود، این چالش ها خوبه، باعث رشد میشه. درسته که حالا من ضررم خیلی کردم این هفته، ولی همینا باعث رشد میشه دیگه. اگه بازار همش راحت باشه من توی چالش ها نمیتونم که مدیریتی که باید انجام بدم رو انجام بدم. چالش ها باعث میشن که من بررسی بکنم معاملاتم رو، بدونم که کجا چه اشتباهاتی دارم و بتونم اونا رو تصحیح بکنم و اصلاحش بکنم و پله پله رشد بکنم. در صورت این هم معامله امروزمون، امیدوارم که مفید بوده باشه براتون. بله معامله امروز رو دیدید، یه مقدار نوسان داشت، پرچالش بود ولی خوب بود. تا نزدیکی‌های استاپ ما اومد پایین، نوسانش بسیار بالا بود ولی خوشبختانه رشد کرد. خب بیس کار رشد بود و برای همین من بیشتر نظرم روی رشد، به خاطر اینکه اون کفی که من داشتم رو خیلی هم شکست و با قدرت هم شکست. من میتونستم که یه سل بگیرم ولی چون نقدینگی داشت من حتی المقدور گفتم که بهتر وایسم برای گرفتن بای و روی سلش اقدام نکنم. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا که آخرین روز این هفته هست شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.